سلام بیایید با هم سفارش 2 اسکوپی عسل عزیزم آماده کنیم. آیتم انتخابی شکل انگشتر پاپیونیه. 19 تا آیتم دیگه به صورت شانسی براش در میاد. ببینیم چه آیتم های جذابی قراره واسه عسل خوشگلم در بیاد. خب ببینیم چند تا شد. 2 4 6 8 10 12 14 16 17 و 2 تا آیتم دیگه هم باقی مونده. خب آیتم اول چقدر خوش شانس، یک سایه 9 رنگ. اینم از سایه 9 رنگ برای دختر خوشگلمون عسل جان عزیزم. آیتم بعدی یک اسکرانچی. این مدل پروانه دار صورتی مشکی رو میذارم. آیتم بعدی یک بیوتی بلندر، چون رنگ مورد علاقهش صورتی و قرمز و بنفشه، این بیوتی بلندر رو براش میذارم. ببینیم بعدی چیه. چقدر خوش شانس، یک بنگل پاندورا که رنگ صورتی رو براش میذارم. تا جایی که بتونم رنگ مورد علاقهش رو میذارم. یکی رژ کاسه‌ای که اینم از آخرین رژ کاسه ایمون. دوباره باید شارژش کنم. ببینیم بعدی چیه. یک دستمال مرطوب. اینم از دستمال مرطوب که رنگ بنفشش رو میذارم. آیتم بعدی یک ژل ابرو برای عسل عزیزم. اینم از ژل ابرو. آیتم بعدی یک کلیپس پولومریا که باز هم رنگ بنفش طورش رو میذارم. ببینیم دیگه چه آیتم هایی در انتظارشه. یک بالم لب پیچی که اینم رنگ بنفش. بعدا میتونم باش هماهنگ کنم که اگه دوستاش رنگی رو تغییر بده. یک پد سکه‌ای که خیلی کاربردیه بچه ها، دیگه خودتون میدونید چقدر احتیاج. یک بالم ضد آفتاب. اینم از یه بالم لب فانتزی. بعدی یک گلیتر مایه که این رنگ شاین رو ببین فقط چقدر خوشگله. بعدی یک چشم‌بند که رنگ صورتیش رو برای دختر خوشگلمون میذارمش اینجا. بعدی چیه؟ یک لیپ گلاس تیوپی. چقدر آیتمای جذابی براش در اومده. اینم از لیپ گلاس تیوپی. بعدی چیه؟ یک رژ خیس تدی از رژای جذاب و جدیدمون که به این شکله. ببینید فقط چقدر خوشگله. اینم از لیپ گلاس تدی. آیتم بعدی یک شابلون ریمل که شابلونای ریملمون اینجاست. ببینیم بعدی چیه. یک رژ مدادی. اینم از رژ مدادی که این رنگو براش میذارم. آیتم بعدی یک خط لب. اینم از خط لب. و آخرین آیتم یک ماسک صورت برای دختر خوشگلمون که این مدلش رو براش میذارم. مبارک عسل عزیزم باشه. این همه آیتم جذاب در 2 اسکوپ که 2 آیتم رو خودش میتونه انتخاب کنه.